من اگه بخوام این تصویر رو توصیف بکنم 2 ویژگی برام مهمه. اول ویژگی مرتبط با فردی که در این تصویر داریم میبینیم که یه آدم مایوس رو داره نشون میده و دوم ویژگی مربوط به آب و هواست که آب و هوای گرفته و دلگیر رو ما داریم در این تصویر میبینیم. یعنی یه فرد رو میبینیم که یه فرد مایوسه در یک آب و هوای دلگیر. این 2 ویژگی که خدمتتون عرض کردم ترجمه یا توصیف یکی از کلماتی هست که در زبان انگلیسی اهمیت داره و ما تو این جلسه میخوایم اون رو یاد بگیریم. واژه مورد نظر ما که اتفاقا یکی از 504 واژه ضروری زبان انگلیسی هم هست، واژه dismal هست. dismal به معنی دلگیر و مایوس کننده. بریم سراغ یک مثال که موضوع بهتر برامون جا بیفته. The team's record so far is pretty dismal. The team's record so far is pretty dismal. معنیش میشه عملکرد تیم تا الان تقریباً مایوس کننده است. The team's record عملکرد تیم so far تا کنون is pretty یا pretty هست تا حدودی یا تقریباً dismal مایوس کننده. همونطور که عرض کردم یکی از معانی کلمه dismal مایوس کننده است. خب اگه دقت بکنیم من کلمه رکورد یا همون عملکرد رو به رنگ سبز نشون دادم. چرا این کارو کردیم؟ چون رکورد و دیزمال اینا کالوکیشن هستن در زبان انگلیسی. یعنی چی؟ یعنی کلماتی هستن که بهتر اونها رو ما با هم به کار ببریم. اگه بخوایم در مورد عملکرد صحبت بکنیم و یه عملکرد مایوس کننده و به عبارتی بد رو توصیف بکنیم میتونیم از کلمه بد در زبان انگلیسی که اتفاقا معنی فارسیش هم همون بد هست استفاده بکنیم یا مثلا بگیم very bad. اما دقت بکنید برای کلمه record بهتره که ما از دیزمال استفاده بکنیم زمانی که میخوایم بگیم این عملکرد نامطلوبیه، این عملکرد یه عملکرد نامناسب و مایوس کننده است. پس دوستان دقت بکنید اگر خواستیم در مورد عملکرد ترجمه انگلیسیش رکورد صحبت بکنیم و اون رو بخوایم توصیف بکنیم و بگیم که این عملکرد مطلوبی نبوده، حتما از دیزمال استفاده بکنید. A dismal record یا اینجا The team's record so far is pretty dismal. record و dismal با هم میان. عملکرد مایوس کننده میشه dismal record. اینجا که داریم در مورد عملکرد تیممون صحبت میکنیم و عملکرد نامطلوب و یا مایوس کننده بوده، حتما از dismal به جای بقیه عباراتی مثل bad، مثل very bad، مثل disgusting یا هر چیز دیگه استفاده میکنیم. Her scheme was a dismal failure. Her scheme was a dismal failure. ترجمهش میشه طرح او یک شکست مایوس کننده بود. Her scheme یعنی طرح، یعنی پلن، یعنی برنامه، اون چیزی که شما به عنوان طرح ارائه میکنید. Her scheme یعنی طرح اوی مؤنث. Was بود a dismal failure. A dismal failure یعنی شکست مایوس کننده، شکست خیلی بد. ببینید فیلیر خودش معنی شکسته، ولی یه زمان یه شکست خیلی بدی نیست، یه زمان نه این شکست خیلی شکست بدیه، طوری که دیگه شما ممکنه به اون فرد در آینده هم اعتماد نکنید. این نوع از شکست رو مثل قبلی که خدمتتون عرض کردم کالوکیشنش رو باید یاد بگیریم. برای فیلیر زمانی که میخوایم اون رو توصیف بکنیم، به بدی هم توصیف بکنیم و بگیم این شکست خیلی بدی بوده، از دیزمال استفاده میکنیم. یعنی دیزمال به عنوان یک صفت میاد توصیف میکنه شکست رو. چه نوع شکستی؟ A very terrible failure، یه شکست خیلی بد. ولی به جای هر صفت دیگه‌ای بد، terrible یا هر صفت دیگه که معنی بد میده، بهتر شما برای failure از dismal استفاده بکنید. کی؟ وقتی میخوایم بگین خیلی شکست بدی بوده، خیلی شکست مایوس کننده ای بوده. پس ما از dismal استفاده میکنیم. تو ذهنمون بمونه با failure
برای توصیفش، برای اینکه بگیم این شکست خیلی بدی بوده، از dismal استفاده میکنیم. یه بار دیگه بخونیم مثال رو. Her scheme was a dismal failure. طرح او یک شکست مایوس کننده بود، یا طرح او یک شکست خیلی خیلی بد بود. بریم سراغ یه مثال دیگه، اما این بار در مورد آب و هوا میخوایم صحبت بکنیم و این دقیقاً همون مثالی هست که شما روی تصویر اول این کلیپ دیدید. A dismal gray afternoon. dismal رو بهتون گفتم 2 معنی داره. یکی معنی ناامید کننده یا مایوس کننده، معنی دومش گرفته و دلگیر هست. اگه دلگیر معنیش بکنیم بهترم میشه. A dismal gray afternoon، یک بعد از ظهر دلگیر و گرفته. کلمه به کلمه ترجمه بکنیم. A dismal، دلگیر. gray، گری در زبان انگلیسی به معنی، یعنی ترجمه فارسیش میشه خاکستری، اما غیر از خاکستری به معنی دلگیر هم هست. بیایم برگردیم به تصویر اولی که با هم دیدیم. اگه ما این تصویر رو یک بعد از ظهر تصور بکنیم، اتفاقا رنگش هم خاکستریه. این گری که شما اینجا دارین میبینید علاوه بر معنی خاکستری به معنی گرفته و دلگیر هم هست، یعنی یه جورایی هم معنی دیزمال رو هم میده. پس برای توصیف آب و هوا هم ما میتونیم از دیزمال استفاده بکنیم، اما اینجا دیگه معنیش میشه دلگیر. وقتی میگیم a dismal gray afternoon یعنی یک بعد از ظهر، afternoon یعنی بعد از ظهر، یک بعد از ظهر 2 صفت براش به کار بردیم. dismal، دلگیر، gray، گرفته. a dismal gray afternoon یعنی یک بعد از ظهر دلگیر و گرفته.